پناه میبریم به خداوند از شر شیطان و سربازان جنی و انسیش. به اسم الله. این جلسه راجع به موقعیت نظام در حکومت مطالبی رو خدمتتون ارائه میدهم. در جلسات گذشته در مورد اهمیت نظامسازی و حکم اوجب واجبات در مورد اون با شما صحبت کردیم. به نظرم هر چه در مورد اهمیت موضوع نظامسازی ورود بکنیم کمه. برای اینکه بحث جلو بره فعلا عبور میکنیم از این سرفصل و وارد سرفصل بعدی میشیم. برای مباحث نظامسازی ما یک نقشه راه میخواییم. بدونیم نظام و نظامسازی و مدیریت نظام و طرح تحول نظام و سایر مباحث مربوط به نظام در کدوم بستر، در کجای کدوم نمودار و نقشه اصلی ما چیه. نقشه خدا و هندسه الهی و در مقابلش نقشه شیطان و هندسه ابلیس و جنودش. خب دو دسته نقشه کلی هستن که سرفصل‌های عظیمی رو میطلبه. علل حساب ما ولی امر مسلمین امام خامنه‌ای رو داریم که بیانات ایشون و احکام ایشون اولویت داره بر هر قانون و هر مطلبی که هر کسی دیگه گفته باشه. ایشون نقطه مرکزی اساره همه نظریه پردازان و اساره همه مدیران اجرایی است و به همین خاطر ما روی این نکته تمرکز میکنیم و کار رو جلو میبریم. مشخصا ایشون در سخنرانی خودشون این 5 محور رو مبنای مباحث کلان حکومتی و نقشه خدا قرار داد. خب این کلمات خیلی عمیق هستند و برای اینکه ما این نقشه رو بفهمیم و این نمودار رو بفهمیم باید تک تک این کلمات رو در سطح اعلاش بشناسیم. علل حساب ما یک آشنایی اجمالی با هر کدوم از این واژه ها پیدا بکنیم، یک ارتباط کلی بین این مفاهیم در ذهنمون برقرار بشه و اون وقت ما به طور تخصصی وارد حوزه نظام و نظامسازی خواهیم شد و انشالله مباحث رو در اون حوزه جلو خواهیم برد. انقلاب یعنی زیر و رو شدن، تحول، تغییر، دگرگونی، شورش، جنبش، دگردیسی، گردش، ریولوشن، دوران کامل، جهش، تغییر جهت ناگهانی، برخاستگی، بالا آمدن، به هم خوردن نظم پیشین، برگشتگی، تغییر ماهیت، واژگون کردن حکومت قبلی و نظم موجود و ایجاد نظم و حکومت نو. مفاهیمی که انگلیسی‌ها براش استفاده میکنند، خب ما دیکشنری آبادیس رو که دم دست بقیه هستش و تقریبا جمع شده همه دیکشنری‌ها هستش مبنای کار قرار میدیم و سعی میکنیم شناختمون رو از این مجموعه استخراج کنیم. انگلیسی ها برای این مفاهیم چند تا لغت دارند که یک مرز باریکی از لحاظ فهم بین اونها هست. خب همونطور که عرض شد سایت آبادیس کلمه رولوشن انگلیسی رو بررسی میکنیم. تلفظش Revolution. معانی که مترجمان ما به کار بردند از این قرار است: گردش، آشوب، دوران، چرخش، شورش، انقلاب، حرکت انقلابی، دور موتور، تغییر اساسی، دگرگونی بنیادین، تحول، نقطه عطف، زمان گردش، چرخش. خب در بررسی کلمه: انقلاب دولت جدیدی را به قدرت رساند و تغییرات گسترده‌ای را در جامعه ایجاد کرد.
انقلاب یک دولت را به قدرت رساند و موجب تغییرات گسترده‌ای در جامعه شد. کاربرد این لغت در جمله به این شکل هست و ما میتونیم مفهوم این کلمه رو از اون جمله بهتر برداشت کنیم. انقلاب صنعتی تولید انبوه کالا را ممکن کرد. انقلاب صنعتی باعث تولید انبوه محصولات ممکن شد. توسعه ریزتراشه باعث انقلابی در صنعت کامپیوتر شد. ماه در حال چرخش به دور زمین است. ماه در انقلاب در اطراف زمین است. در جمله‌های نمونه revolution per minute تعداد چرخش در دقیقه. در سرتاسر کشور انقلاب غوغا می‌کرد. Revolution raged throughout the country. انقلاب بی خشونت. A revolution minus violence. ظلم و ستم منجر به انقلاب شد. Operation led to revolution. اغتشاشات دوران انقلاب. زمان برای انقلاب آماده بود. آنان نارضایتی جوانان را در جهت ایجاد انقلاب سوق دادند. دوران دیکتاتوری که در پایان به انقلاب منجر شد. مترادف‌های این کلمه: گردش، آشوب، دور، دوران، چرخش، شورش، انقلاب، دوران کامل، حرکت انقلابی و تعداد زیادی لغت مترادف وجود داره که تقریبا مفهوم مورد نظر تو ذهن ما شکل گرفت که منظور ما از انقلاب چه موضوعی هست. واژه دولت رو بررسی میکنیم. ما با بحث ادبی اون کاری نداریم. خب در شعرهای ما خیلی از این واژه استفاده کردند. ما مشخصا معنی حکومت رو میخوایم ازش استخراج کنیم و هر جا که معنی حکومت و فرمان روایی ازش برداشت میشه مد نظر ماست. خب کلمه دولت، سایت آبادی است. مترادف‌های کلمه دولت رو بررسی میکنیم. اقبال، بخت، طالع، تمکن، تمول، ثروت، مکنت، هستی، حکومت، کابینه. بخش اول بخش ادبی هستش که در اشعار ما خیلی ازش استفاده میشه. اما در بخش دوم که بحث مکنت، هستی، حکومت و کابینه هستش، ما به دنبال این برداشت از کلمه دولت هستیم: فرمانروا، کشوردار. معانی انگلیسیش رو بعداً بررسی میکنیم. در معانی لغتنامه دهخدا به همین نسبت تعداد زیادی اشعار به کار برده که کلمه دولت در اون به کار رفته. به نوعی کسی که صاحب دولت هست رو شادکام، کامران، دارای بخت و طالع و شانس، بخت خوش، بهروزی، نیکبختی، بختیاری و از این قبیل کلمات میداند که خب ما میدونیم که اشتباه است و بسیاری از دولت مردان و دولتی ها در روز قیامت به دلیل کمکاری هایی که انجام دادند اینها بدبخت هستند و روزگار بدی رو سپری خواهند کرد. در فرهنگ فارسی به عنوان مصدر گشتن از حالی به حالی، گروهی که بر مملکت حکومت کنند از وزیران و رئیس مملکت، قوه مجریه، مملکت کشور، خواه پادشاهی خواه جمهوری. در فرهنگ معین سلطنت، هیئت وزیران، زمان سلطنت و حکومت بر یک کشور، نخست وزیر و وزیران او، آنچه به گردش زمان و نوبت از یکی به دیگری برسد، عامل، کنشگر اصلی صحنه بین الملل که دارای جمعیت دائم، قلمرو مشخص و حکومت برخوردار از حاکمیت است و در روابط بین الملل حقوقی معین دارد. خب این تعریف اکادمیک از کلمه دولت هستش. اشکالاتی به اون وارده فعلا ورود نمی کنیم.
هیئتی که سیاست داخلی و خارجی خود را خود شکل می‌دهد و به موجب قوانین عمل می‌کند که توسط حکومت تعیین می‌شود و سازمان‌های حکومت آنها را در صورت لزوم با تکیه بر زور به اجرا می‌گذارند. میتوان گفت که رشد نهادهای بین المللی منطقه‌ای چون اتحادیه اروپا به این معنی است که دولت دیگر واجد حاکمیت مطلق نیست، هرچند بیشتر دولت‌ها عضو سازمان ملل متحدند، ولی این امر معیار کاملا قابل اعتمادی نیست. برخی از آنها مانند سوئیس به انتخاب خود عضو این سازمان نیستند. برخی نیز مانند تایوان عمدن از عضویت این سازمان کنار گذاشته شدند. برخی هم با اینکه عضو سازمانند از حاکمیت ملی مطلق بی بهره اند. تعریف جا افتاده دولت را مک آیر در کتاب دولت نو به دست داده است: سازمانی که از طریق قوانین انتشار یافته حکومتی اقدام می کند و بدین منظور از قدرت قهرآمیز برخوردار است و در داخل جامعه‌ای با مرزهای زمینی، دریایی مشخص، شرایط عام بیرونی، نظم اجتماعی را حفظ می کند. این تعریف 4 رکن اصلی دارد: اینکه مردم برای برقراری و حفظ نظم اجتماعی سازمانی تشکیل داده اند، اینکه جامعه‌ای که دولت را تشکیل می‌دهد دارای مرزهای مشخصی است، اینکه حکومت که نماینده مردم است بر اساس قوانین انتشار یافته اقدام می‌کند و اینکه این حکومت برای اجرای این قوانین از قدرت برخوردار است. امروزه دولت را دولت ملی می‌دانند، یعنی هر جامعه‌ای که بر ناحیه مشخصی حاکمیت مطلق داشته باشد یک دولت است. بنابراین ایالت‌های کشور آمریکا که تا حدودی از اراده و خواست حکومت فدرال تبعیت می‌کنند، از نظر بین الملل دولت نیستند، همانطور که مستملکات استعماری یا مشابه آن نیز که تابع مرجع بالاتری هستند دولت شناخته نمی‌شوند. در سال 1995 در جهان 192 دولت ملی برخوردار از حاکمیت وجود داشت. خب بیشتر کارکرد سازمان دولت و نهادهای دولتی رو مد نظر قرار داده در این تعریف. خیلی موارد دیگه میشه بهش اضافه کرد و فعلا ورود نمی کنیم. حکومت، صلاحدید، دولت، فرمانداری، طرد حکومت، هیئت دولت، عقل، اختیار، ایالت، حالت، چگونگی حال کشور، جمهوری، استان. خب همونطور که میبینید ما تعاریفی که مترجمان ما در مورد این کلمه دارند خیلی خلاصه و کوچک و موجز است و آنچه که از مفاهیم در نظریه پردازان غربی وجود داره بسیار بسیط و گسترده هستش. خب کاربران تعداد زیادی نظر دادند که جای بحث داره، جای تعمق داره، ورود نمی کنم، خودتون لطف کنید وارد بشید. از خیلی از اینها میشه یک نکته ای رو برداشت کرد که یک گرهی از ذهن ما باز میکنه، ذهن ما رو نسبت به موضوع دولت روشن‌تر میکنه و با اشراف بیشتری ما میتونیم به این موضوع ورود بکنیم. خب کلمه جامعه رو بررسی میکنیم. سایت آبادیست: مترادف‌ها اجتماع، جمعیت، سازمان، گروه، مجمع، همبودگاه، انجمن و کلمات پارسی کهن. مثال‌های مختلفی که در این کلمه در اون موضوعات به کار برده شده رو لیست کردند. آیده خدا. خانواده یک جامعه طبیعی تشکیل می‌دهد. مفصلی رو دادن تا اون مفهومی که نظرشون هست رو منتقل کنند. بررسی تحولات آن و استنتاج از این تحولات برای پیشبینی از تحولات آینده است. پس مسئله اساسی در جامعه شناسی مطالعه تحولات پدیده‌های اجتماعی و قوانین آن است.
ژان ژاک روسو معتقد است جامعه حق طبیعی و قبلی است که حقوق مدنی بر طبق قرارداد اجتماعی که با رضایت افراد منعقد گردیده است جانشین آن شده است. خب حالا یه سری اندیشمند غربی هستن که چون ایمان پیشینی اونها پاگانیسم و کفرکشی هستش، همه موضوعاتی که به اون ورود پیدا میکنند از موضع بیخدایی و کفر و الحاد هستش. اینجا هم آقای ژان ژاک روسو بدون اینکه خدا رو در نظر بگیره مشخصا جامعه رو حق طبیعی و حالا این حق چی هستش رو اصلا ورود نمیکنه. حالا کار نداریم، اینا مباحث تخصصی هستن که در آینده اگر فرصتی شد بهش ورود پیدا میکنیم و نقدی بر اون وارد میکنیم. علی ای حال کلمه جامعه رو داریم بررسی میکنیم و میخوایم ببینیم راجع به این کلمه بقیه چه چیزایی گفتن. گروه مردم یک شهر، یک کشور و جهان یا صنفی از مردم جامع، بشریت جامع، ایرانی جامع، علما، جمع جوامع، علاقه. گروه مردم یک شهر، کشور، جهان یا صنفی از مردم مانند جامعه بشریت، سیاه‌پوستان، هنری و غیره. جامعه‌ای که بر مبنای خواست آزادانه و آگاهانه اکثریت مردم در شکل‌گیری حکومت و رعایت حقوق بشر و قانونمندانه اداره می‌شود. خب فرهنگ معین این عظمتی که داره، تعریفی که ارائه داده تعریف بسیار ناقص و تعریف زمینی از جامعه هستش. گروهی از مردم که با هم وجه اشتراک داشته باشند و در سرزمین واحد زندگی کنند. نهادی که به وسیله مؤسسات، افراد و کشورها برای اهداف ویژه‌ای تشکیل می شود. جامعه دانشجویان، جامعه روحانیت، گروه پیشوایان دینی. جماعتی ساختمند از انسانها که از سنتها یا نهادها یا ملیت یکسان برخوردارند. دانشنامه اسلامی. جامعه عنوان برخی از زیارتنامه‌های مأثور است. خب ما رو دور میکنه از مفهوم جامعه. عبور میکنیم. واژه جامعه ممکن است در معانی ذیل به کار رفته یا عنوان برای کتاب‌های ذیل باشد. اجتماع انسانی، مجموعی از انسان‌ها در زندگی همسان با نیازها و عقاید و اهداف مشترک. این نکته قشنگیه. در ویکیفقه مجموعی از انسان‌ها در زندگی همسان، نیازها، عقاید و اهداف مشترک گفته می‌شود. در میان تمام جانداران فطرتاً موجودی اجتماعی است. قرآن نیز این حقیقت را در آیاتی مانند یا ایها الانسان انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیاة الدنیا و رفعنا بعضهم فوق بعض درجات لیتخذ بعضهم بعضا سخریا بعضکم من بعض و آیات دیگر آورده است. مجموعه رفتارها و روابطی که میان همه انسانها با دیگران از جمله طبیعت و دیگر انسانها وجود دارد به نام جامعه شکل میگیرد. واژه جامعه از نظر لغوی اسم فاعل مؤنث از مصدر جمع است، به معنای گردآورنده، فراهم کننده و جمع کننده است. مفهوم جمع به معنای گردآوری و فراهم کردن را در آیات زیادی میتوان دید. و جمع الشمس و القمر یوم یجمعکم لیوم الجمع انا علینا جمعه و قرآنه. این واژه در زبان عربی قدیم صرفاً کاربردی لغوی داشته. معنای اصطلاحی و رایج آن ارتباطی ندارد. جامعه سوسایتی، هر جامعه‌ای به طور نسبی بر پایه هنجارها، ارزش‌ها و آداب و رسومی قرار دارد که در طول سالیان دراز پذیرفته شده و مبین احساسات ریشه‌دار و عادات و شیوه‌های ثابت و تجویز شده رفتار هستند. خب توضیحات مفصلی هست. کاربران هم تعداد زیادی نظر راجع به این مطلب ارائه دادند. خب برای اینکه طولانی نشه عبور میکنم، ولی لازمه که شما حتما یک ورود جدی نسبت به این موضوع داشته باشید و این مفهوم رو هر چه کاملتر در ذهن خودتون بسازید. خب واژه تمدن رو بررسی میکنیم.
واژه تمدن مترادف‌ها شهرنشینی، مدنیت، ثقافت، فرهنگ، فرهیختگی، شهرنشین شدن. در انگلیسی civilization وجود داره. تخلق به اخلاق اهل شهر و انتقال از خشونت و جهل به حالت ظرافت و انس و معرفت. خب یک تعریف عوامانه و نسبتاً قشنگ. انتظام شهر نمودن و اجتماع اهل حرفه. اقامت کردن در شهر، شهرنشین شدن با اخلاق و آداب شهریان، خو گرفتن، خوگر شدن. همکاری افراد یک جامعه در امور اجتماعی، اقتصادی، دینی، سیاسی و غیره. همکاری مردم یک جامعه برای ترقی و پیشرفت. زندگی اجتماعی، همکاری مردم با یکدیگر در امور زندگانی و فراهم ساختن اسباب ترقی و آسایش خود. این واژه از اصل عربی مدینه گرفته شده و به معنای اقامت در شهر و خو گرفتن به اخلاق مردم آن به کار رفته است. اخلاق شهری پیدا کردن و انتقال از حالت خشونت، تبهش و جهل به ظرافت، انس و معرفت. در مقابل بادیه نشینی و بربریت، که حالا این متضاد قرار دادن بادیه نشینی با تمدن دوگانه کاذبی هستش که ذهن رو ممکنه به انحراف بکشونه. بسیاری از روستاییان و اهالی دورافتاده هستن که متمدنتر و مؤمنتر و کاملتر از مردم شهر زندگی میکنند و با همدیگه روابط بهتری دارند. اقتضاعات تمدن مفهوم قوم شناختی گسترده خود مجموعی پیچیده است که شناخت، اعتقاد، هنر، اخلاق، قانون، رسم و هر نوع قابلیت و عادت دیگری را شامل می شود که به وسیله انسان به عنوان یک عضو جامعه کسب گردد. تمدن را نوعی خاص از پیشرفت مادی و معنوی می دانند که شامل مجموعه‌ای از پدیده‌های اجتماعی، انتقال‌پذیر و دارای جهالت مذهبی، اخلاقی، زیباشناختی، فنی یا علمی و مشترک در همه اجزای یک جامعه وسیع یا چندین جامعه مرتبط با یکدیگر است. خب ما هر چقدر بخوایم ورود بکنیم مباحث پیچیده‌تر و گسترده‌تر میشه. ما بهتره که به کارکرد این کلمه بپردازیم و سعی کنیم که این کلمه رو از روی کارکردش و ویژگی‌هاش بشناسیم. خب ازتون خواهش میکنم که وقت بگذارید این نظرات مختلف و آنچه که دانشنامه‌ها جمع کردن در این مورد رو بررسی بکنید. خیلی از اینها نیاز هستش که تعمق داشته باشید، چند دقیقه‌ای رو روش وقت بگذارید و توضیحات کامل اون رو قشنگ جذب دستگاه ذهنی و معرفتیتون کنید. انشاءالله جای خودش قرار بگیره. هر کلمه رو اگر قادر باشید در جای خودش فهم بکنید میتونید آشپزی ذهنی خوبی داشته باشید، تولیدات ذهنی خوبی داشته باشید و از انحرافاتی که سر راه شما قرار میگیرد خودتون رو نجات بدید انشاءالله. دین یعنی راه و روش زندگی. American Lifestyle، نقطه حساس و خط قرمز تمدن غرب و مشخصاً آمریکا در خصوص مبنای همه جنگ‌هاشون. این عبارت کلیدی است: سبک زندگی آمریکایی. مبحث سنگینیه و مفصلیه. یه جستجوی کوتاه بکنید مشخصات و مصداق‌هاش رو میتونید پیدا بکنید. سبک زندگی تصمیمات و رفتارهای مردم یک جامعه است. رفتارهایی که نهادینه شده در مردم یک تمدن. رفتارهایی که تصمیماتی است که اگر اکثر مردم اون جامعه در اون موقعیت قرار بگیرن اون انتخاب رو خواهند کرد. رشد عقلی مردم یک جامعه یا انحطاط و فروپاشی مردم یک جامعه به این اصل مهم وابسته است و همه این مراحل که گفتیم
و مشخصا نظام سازی که ما دست گذاشتیم روش و میخوایم به اون بپردازیم در نهایت باید منجر بشه به این بخش، یعنی تصمیمات عموم جامعه رو ارتقا بده و تعالی بده. اگر تک تک اعضای یک جامعه در اون موقعیت خاص قرار گرفتند، اون تصمیم درست که خداوند فرموده است رو اتخاذ کنند و موجب نجات خودشون و جامعه شوند. مشخصاً مفاهیمی چون ایثار، دزدی نکردن، قانع بودن به حق خود از مشخصه های تمدن صالحانه است. دو نوع تمدن بیشتر ما نداریم: تمدن مبتنی بر گزاره هایی که خداوند تعیین و تبیین کرده است و تمدنی که ابلیس و سربازانش اون رو ساختند. این دو در تقابل با هم قرار دارند. تمدن پارسی و تمدن غرب مشخصاً در چند هزار سال گذشته تا امروز که بیش از 680 جنگ با یکدیگر داشتند و به حدود 450 جنگ رو پارسی ها پیروز میدان بودند و 250 جنگ رو غربی ها پیروز میدان شدند و اصلا در بستر اکثر تاریخ و اصلا شما تاریخ رو تقابل این دو تمدن در نظر بگیرید. اگر چنگیزی از پشت ایران میاد و ایران رو شخم میزنه و تا مرزهای اروپا میره و وای میسته، این رو تحریک یهود بدونید و ادامه اون روند جنگ های گذشته و الی ماشاءالله مثال قابل زدن می باشه. نقطه نهایی فعالیت های ما باید به تعالی رسوندن این تمدن باشه. پس ما دنبال امپراتوری به اون فهمی که در گذشته بوده نیستیم. الان آمریکا برای خودش امپراتوری جهانی، امپریالیزم تعریف کرده. اونها وزارت امور خارجه ندارند، ادمینستریتور، ایالت ها، یعنی میز ایالت ها رو دارن. اونها ایالت ها رو در واقع زیر مجموعه خودشون میدونن و اونها رو محکوم میدونن که قوانین اونها رو اجرا بکنه. به این میگن رویکرد امپراتوری، یعنی همه رو بخواد ذیل یک حکومت واحد و اراده واحد سیاسی در بیاره. ما منظورمون از امپراتوری این نیست. ما منظورمون از امپراتوری مثل کاری که نادر کرد یا کاری که در دوره ساسانیان انجام میشد و سرزمین ها رو تصرف میکردند این نیست. ما با تمدن کار داریم، با مؤلفه های تمدن سازی کار داریم. اگر روی این مؤلفه ها انگشت بگذاریم و این رو برجسته بکنیم، خود به خود حکومت جهانی شکل خواهد گرفت. افراد صالح در سرزمین های مختلف روی کار خواهند اومد و مؤلفه های تصمیم سازیشون و قوانینشون منطبق خواهد شد با آنچه که خداوند تعیین کرده است. اصلا لازم نیستش که مثلا یک پارسی بره در سرزمین چین و مثلا حکومت اونها رو قبضه بکند و به این صورت حکومت جهانی شکل بگیرد. نه خیر، افراد صالحی از همان حکومت چین، حکومت کره، حکومت ژاپن، حکومت آمریکا، حکومت فرانسه از درون جامعه خودشون رشد خواهند کرد. این مؤلفه ها رو مبنای تصمیم سازی و قوانین قرار خواهند داد و اجزای حکومت جهانی به این ترتیب ساخته خواهد شد. حالا همکاری این حکومت‌های جزء اون تمدن شاخص و تمدن اصلی و برتر رو خواهند ساخت. پس ما باید تمرکزمون رو روی American way of life قرار بدیم و در مقابل اون سبک زندگی شیعه 12 امامی رو مطرح بکنیم به دنیا و تقابل این دو هستش که تمدن آتی رو خواهد ساخت. من به شما قول میدم که 90% مردم دنیا که مستضعفند، چه مستضعف فکری و چه مستضعف مادی، اگر با این گزاره ها آشنا بشن قطعا تسلیم اون خواهند شد و مسلمان خواهند شد.
تسلیم حق شدن مساوی است با مسلمان شدن. ما در این فرایندی که ذکر شد در مرحله نظام سازی میخوایم تمرکز بکنیم. خب از سال 42 که استارت انقلاب اسلامی در ایران زده شد تا سال 57 که اولین مرحله و مهمترین مرحله اسقاط نظام قبلی، نظام فرعونی قبلی برداشته شد و چه خونهای ارزشمند و شهدای والا مقامی رو ما در این راه فدا کردیم، این گوهر به دست اومد و امروز تنها نقطه ای از کره زمین که ادعای حکومت دینی می کند و پرچم خدا رو بالا گرفته است ایران است. ما این فرایند از سال 42 تا سال 57 رو معادل 5% انقلاب اسلامی در نظر بگیرید، نه بیشتر. ما نیاز داریم که انقلاب اسلامی در تک تک رویه های زندگیمون جاری بشه. انقلاب اسلامی در بانک مونده، انقلاب اسلامی در بورس، در دانشگاه ها، در آموزش و پرورش، در صنعت، در خودروسازی، در شهرکسازی و مسکن و در تمام این اجزا مونده. در هر کدوم از این حوزه ها وقتی که ما ورود میکنیم و مؤلفه های جایگزین تمدن غرب رو که الان متاسفانه حقنه شده در جامعه، این مؤلفه ها رو جایگزین بکنیم و مستقرش بکنیم، به همون اندازه انقلاب اسلامی درجهش میاد بالا تا در نهایت به 100% بخواد برسد که انشاءالله اون روز روزی است که شاهد ظهور حضرت قائم خواهیم بود. علل حساب تا به اون مرحله بخوایم برسیم خرمشهرها در پیش است. ما از این حجم عظیم کاری که قرار است انجام بشه روی بخش نظام سازیش متمرکز میشیم و اجزاء نظام رو یه بررسی در حد خودمون بررسی میکنیم و پیشنهادهای لازم رو میدیم، انتقادات لازم رو اعمال میکنیم و امیدواریم که این حرکت مثبت باشه و در اون هدف غایی به حساب بیاد. انشاءالله. و السلام.